تا حالا فکر کردین چی باعث میشه یه نمودار معمولی تبدیل به یه نمودار فوق‌العاده بشه؟ خب، جوابش خیلی وقتا ساده‌تر از اون چیزیه که فکر میکنین. رنگ. آره، یه استفاده هوشمندانه از رنگ میتونه کل درک ما از داده‌ها رو زیر و رو کنه. خب یه نگاهی به این دوتا نمودار بندازین. اون که سمت چپه انگار یه رنگین کمون منفجر شده، نه؟ در مقابل اونی که سمت راسته خیلی ساده و تک رنگه. حالا ازتون میپرسم، تو نگاه اول کدومشون اطلاعات رو سریعتر و راحتتر بهتون میرسونه؟ این تفاوت دقیقاً همون قدرت پنهان رنگه که میخوایم در موردش صحبت کنیم. ببینید، این تفاوت اصلاً شانسی نیست. پشتش چند تا اصل هوشمندانه خوابیده. توی این بخش میریم سراغ همین موضوع که چرا انتخاب رنگ شما انقدر مهمه و میتونه سرنوشت نمودارتون رو عوض کنه. خب، برای اینکه نمودارای ما واقعاً تاثیرگذار باشن، باید با 6 تا اصل کلیدی آشنا بشیم. اینا یه جورای قوانین طلایی بازی هستن که بهمون کمک میکنن نمودارهایی بسازیم که هم قشنگن و هم پیام رو سریع میرسونن. بریم سراغ اصل اول، شهودی بودن. یعنی چی؟ یعنی رنگ‌ها باید یه حس طبیعی داشته باشن. باید با چیزی که ما انتظار داریم جور در بیان. ببینید، وقتی از رنگ‌های استفاده می‌کنیم که از قبل توی ذهن ما با یه چیزی گره خوردن، نمودارها خیلی سریع‌تر فهمیده میشن. مثلا آبی برای آب یا سبز و قهوه‌ای برای خشکی و طبیعت. مغز ما دیگه نیازی به فکر کردن نداره، این ارتباط رو ناخودآگاه برقرار می‌کنه. اصل دوم که خیلی هم مهمه، اعتدال. همیشه یادتون باشه، توی دنیای رنگ گاهی وقتا کمتر واقعاً بیشتر معنی میده. این نمودار رنگین کمونی رو نگاه کنین، واقعاً چشمو خسته میکنه و آدمو گیج میکنه. واسه یه مجموعه داده ساده، یه رنگ واحد خیلی خیلی موثرتره. یادتون باشه رنگ یه ابزاره برای اینکه نکات مهم رو برجسته کنیم، نه اینکه خودش بیاد و حواس ما رو پرت کنه. اصل سوم، ثبات. خیلی ساده است. یعنی وقتی یه رنگ رو برای یه مفهوم انتخاب کردین، دیگه بهش وفادار بمونین. یه قانون طلایی وجود داره. رنگ فقط و فقط وقتی باید عوض بشه که داده ها عوض میشن. اگه شما برای یه مفهوم ثابت رنگای مختلف به کار ببرین، مخاطب رو کاملا گیج میکنین. ولی وقتی ثبات داشته باشین، بیننده خیلی راحت الگوها رو دنبال میکنه. پس خواهشاً فقط برای قشنگی و تنوع رنگ‌ها رو عوض نکنین. خب، میرسیم به اصل چهارم، شفافیت. که یعنی چی؟ یعنی کاری کنیم که داده‌ها راحت خونده بشن. همین. یادتون نره، هدف اصلی رنگ اینه که به ما کمک کنه، نه اینکه کار رو سخت‌تر کنه. باید مطمئن بشین رنگ‌هایی که انتخاب می‌کنین اونقدر از هم تفاوت دارن که مخاطب بتونه به سادگی آیتم‌های مختلف رو از هم تشخیص بده. اصل پنجم. این یکم فنیه، ولی فوق‌العاده مهمه. بحث سر تفاوت رنگامیزی برای دسته‌ها در مقابل مقادیر هست. این یه اشتباه خیلی رایجه ولی فاجعه است. ببینید، هرگز از یه طیف رنگی یا همون گرادیانت برای دسته‌های جدا از هم، مثلا محصولات مختلف، استفاده نکنید. طیف رنگی فقط برای نشون دادن مقاطع عددی مثل دما یا فروش به درد میخوره. اگه اشتباه ازش استفاده کنین، این حس غلط رو به بیننده میدین که انگار بین این دسته‌ها یه جور ترتیب یا برتری وجود داره که خب کاملا گمراه کننده است. و میرسیم به اصل آخر، اصل ششم، توضیح پذیری. یعنی چی؟ یعنی هیچ وقت مخاطب رو با کلی رنگ تنها نذارین که خودش حدس بزنه معنیشون چیه. اینم یه قانون طلایی دیگه. هیچ وقت نذارین مخاطب معنی رنگ‌ها رو حدس بزنه. همیشه یه راهنمای رنگ یا به اصطلاح لجند کنار نمودارتون بذارین. ببینید، بدون اون راهنمای نقشه فقط یه سری لکه آبیه، ولی با یه راهنمای واضح یهو داده‌ها زنده میشن و شروع میکنن به داستان تعریف کردن. خیلی خوب. تا اینجا فهمیدیم چرا باید به رنگ اهمیت بدیم. حالا وقتشه بریم سراغ این که چطوری این کارو بکنیم. یعنی چطور طرح‌ها و پالت‌های رنگی مناسب رو انتخاب کنیم. این نکته رو باید تو ذهنتون حک کنین. نوع داده شما تعیین میکنه که از چه نوع پالت رنگی باید استفاده کنین. اگه با اعداد و مقادیر سر و کار دارین، باید از پالت‌های ترتیبی یا واگرا استفاده کنین. اما اگه دارین چیزها رو توی گروه‌های جدا از هم نشون میدین، باید برین سراغ پالت‌های کیفی.
رعایت همین یه نکته تفاوت بین یه نمودار شفاف و یه نمودار کاملا گیج کننده است. ببینید، برای اینکه ترکیب‌های رنگی خوب و هماهنگ پیدا کنیم، لازم نیست چرخ رو از اول اختراع کنیم. کلی طرح رنگی استاندارد وجود داره که میتونیم ازشون به عنوان نقطه شروع استفاده کنیم. مثلا این طرح سه‌گانه رو نگاه کنین. 3 تا رنگ با فاصله مساوی روی چرخه رنگ. نتیجهش یه ترکیب خیلی زنده و در عین حال متعادله. البته اینا فقط راهنما هستن، نه قانون خشک و ثابت. شما همیشه میتونین برای نیازهای خودتون یکم تغییرشون بدین. خب، رسیدیم به بخش آخر. وقتش همه اینا رو جمع‌بندی کنیم و با چند تا نکته حرفه‌ای کار رو تموم کنیم تا نمودارهاتون واقعاً یه سطح بالاتر برن. بریم سراغ چند تا نکته کاربردی و نهایی که میتونه کارتون رو واقعاً متحول کنه. چند تا نکته کلیدی رو به خاطر بسپارین. اول اینکه خاکستری مهمترین رنگ شماست. ازش استفاده کنین تا اطلاعات غیر مهم رو به پس زمینه ببرین. دوم، شما تصمیم بگیرین، نه نرم افزارتون. هدفمند باشین. سوم، تست چشم بسته رو امتحان کنین. یه لحظه چشماتون رو ببندین و باز کنین. اولین چیزی که میبینین چیه؟ آیا همون چیزیه که شما میخواستین برجسته باشه؟ چهارم، حواستون به معنی رنگ‌ها تو فرهنگ‌های مختلف باشه. و نکته آخر و خیلی مهم، همیشه کوررنگی رو در نظر بگیرین تا نمودارتون برای همه قابل فهم باشه. در نهایت همه این حرفا ما رو به یه پیام اصلی میرسونه که توی این جمله خلاصه میشه. استفاده از رنگ همیشه باید یک تصمیم آگاهانه باشه. پس دفعه بعدی که یه نمودار طراحی کردین، یه لحظه مکث کنین و از خودتون بپرسین آیا رنگایی که من استفاده کردم واقعا دارن داستان درستی رو تعریف میکنن؟